بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید به سلسله ویدیوهای فارماکولوژی کلینیکی بخش فارماکولوژی قلبی و درس امروز در مورد فارماکولوژی فرط فشار خون می باشد. اول بیاین هایپرتنشن یا بلند رفتن فشار خون را تعریف داشته باشیم. منابع متفاوت اعداد متفاوت انتخاب میکنند، اما چیزی که اکثر منابع من حیث یک انتروال تعیین کردنی است که زمانی که فشار سیستولیک از 140 بلندتر میره و فشار دیاستولیک از 90 بلند میره، این را به نام هایپرتنشن ما شما یاد میکنیم. پس یک شخص فرض مثال فشار خونش است 145/90، شما میگین که شخص هایپرتنسیو است. یک چیز فیزیولوژیک که باش ما باید مد نظر داشته باشیم او است که فشار سیستولیک چی است و چگونه به وجود میاد. فشار سیستولیک نشان دهنده قدرت تقلصیت قلب است. یعنی قلب وقتی خون پمپ میکنه با کدام فشاری را پمپ میکنه، یعنی سیستول قلب نشان میده. اگر قلب محکمتر تقلص کنه طبعا خون با یک شدت بیشتر پمپ میشه و فشار خون زیادتر میباشه. دیاستولیک چی است؟ دیاستولیک نشان دهنده الاستیسیتی اویه میباشه، یعنی خاصیت الاستیکی اویه فشار دیاستولیک را تعیین میکنه. شما میفهمین وقتی که خون داخل اورتا پمپ میشه، اورتا خودم متوسع میسازه و بعد از او وقتی که خون از اورتا به نواحی دیگه عضویت انتقال پیدا میکنه، اینی قسمت ابتدایی اورتا دوباره جمع میکنه، دوباره خود تقبض میده، چون حال کدام فشار وجود نداره که ایره متوسع بسازه. در ابتدا خون از اینجا پمپ شد، اورتا خود متوسع ساخت، وقتی که خون عبور کرد از اینجا این دوباره خود کوچک میسازه. همین کوچک شدن خود اویه یک فشار تولید میکنه که از این طرف بالا خون به طرف پایین فشار میده و خون به طرف ارگان های دیگه انتقال میده. فرض مثال شما یک پایپ بگیرین، وقتی که پایپ یک قسمت سرش در دستان محکم بگیرین، جریان خون به طرف دیگه پایپ سریع میشه، چون از این طرف شما فشار ایجاد کردین. به این شکل اویه هم به می شکل فشار ایجاد میکنه. وقتی که اویه استف باشه یا اویه شخ مانده باشه، خاصیت الاستیکی خود از دست داده باشه، فشار دیاستولیک بلند میره، چون اویه متوسع نمیشه و مقدار خون که داخل از این پمپ میشه به مو فشار که داخل شده عبور میکنه. وقتی که اویه متوسع شود فشار کم میشه، چون شما میفهمین اگر در یک ساحه بزرگتر شما آب یا خون عبور بدید با فشار کمتر میره و هر چقدر که ساحه کوچکتر باشه با یک فشار سریع میره. پس وقتی که یک شخص اویه هایش استف یا سخت شده باشه، فشار دیاستولیکش بلند میره. که ما شما در اشخاص مسن به شکل فیزیولوژیک میبینیم. اشخاص مسن وقتی که شما فشارشان را چک میکنین، فشار دیاستولیکشان نظر به یک شخص جوان بلندتر میباشه. علتش این است که اویه های اینا خاصیت الاستیکی خود به شکل فیزیولوژیک به مرور زمان آهسته آهسته از دست دادن و اویه هایشان بیشتر استف میباشن. به همین خاطر فشار دیاستولیک در اونها بلندتر میباشه و این یک شکل فیزیولوژیک است، یعنی اکثرا نیاز به تداوی نداره. ما شما دو نوع هایپرتنشن داریم، که پرایمری یا شکل ابتدایی است که علت خود هایپرتنشن معلوم نیست. شما تاریخچه میگیرین، شما معاینات انجام میدین، اما نمیتونین که علت هایپرتنشن را پیدا کنین که 90% وقایع را تشکیل میده. اما در 10% وقایع وقتی که شما معاینات انجام میدین یا تاریخچه میگیرین، یک علت یا یک مرض دیگر را پیدا میکنین که باعث هایپرتنشن شده. فرض مثال مشکلات قلبی بوده، فشار سیستولیک بلند برده، یا فرض مثال مشکلات در خود اویه وجود داشته، فشار بلند رفته. فشار خون چگونه است و توسط کدام فاکتورها با وجود میاد؟ فشار خون مساوی میشه به کاردیاک اوتپوت ضرب تی پی آر. کاردیاک اوتپوت چی است؟ استروک ولیوم ضرب هارت ریت. استروک ولیوم چی است؟ مقدار خونی که در یک تقلص از قلب خارج میشه. و هارت ریت چی است؟ تعداد تقلصات قلب در یک دقیقه. پس تعداد تقلصات قلب در یک دقیقه ضرب مقدار خونی که در یک تقلص از قلب خارج میشه کاردیاک اوتپوت میسازه. و کاردیاک اوتپوت وقتی شما ضرب تی پی آر کنین فشار خون به دست میارین. تی پی آر چی است؟ یا توتال پرفرال رزिस्टنس، مجموع مقاومت محیطی. پیشتر گفتیم وقتی قلب تقلص میکنه خون به طرف شریان ها پمپ میکنه، شریان ها از خود یک مقاومت نشان میدن که این مقاومتشان اگر اویه تقبض ماند فشار خون بلند میره و اگر اویه متوسع شد یعنی
مقاومت اویه کمتر شد، فشار پایین میشه. بیشترین ناحیه که تی پی آر را تعیین میکنه آرتریول ها می باشه. یعنی بیشترین ناحیه که مقاومت در مقابل جریان خون دارن آرتریول هستند. آورتا نیست، شریان های بزرگ نیست، بلکه آرتریول هاست. یعنی وقتی که خون به آرتریول ها میرسن، آرتریول ها بیشتر متوسع نمیشن و در اینجا هست که تقبض میکنن، کوچک میباشن و جریان خون سریع میشه. اگر به این شکل نمی بود، وقتی که خون از قلب پمپ میشد به طرف انگشت شست ما میرسید، در اوج فشارش بسیار کم میشد و امکانات تبادل مواد غذایی وجود نمی داشت. اما خون وقتی که به آرتریول های ما میرسه، در اوج چون آرتریول ها کوچک میشن، مقاومت بیشتر است در اون ناحیه، در نتیجه فشار خون دوباره بلند میره. و ما وقتی که فرط فشار خون را تداوی میکنیم و تی پی آر را تغییر میدیم، اگر ما تی پی آر را کاهش بدیم، پس به این معنی است که ما اویه را دایلیت کردیم، اویه را بزرگ ساختیم و بیشترین اویه هایی که ما دایلیت میکنیم در شریان ها، مقصد ما یا تارگت ما آرتریول ها می باشه و زمانی که فشار بلند میره، امی آرتریول ها تقبض میکنن، تی پی آر بلند میره، در نتیجه فشار خون بلند میره. 3 ارگان اساسی هستند که فشار خون کنترل میکنن. مهمترینشان اوی خون است، بعد از اون قلب و در قدم سوم هم کلیه می باشه. دراگ استراتژی ما و شما به خاطر تداوی یک مریض هایپرتنسیو چی می باشه؟ ما و شما باید ابتدا تی پی آر را کاهش بدیم، چون پیشتر گفتیم یکی از ارگان های اساسی که فشار خون کنترل میکنن اویه هاست و اویه در فرط فشار خون مقاومتشان زیادتر می باشه، یعنی تی پی آر بلند می باشه، یعنی اویه به این اندازه کوچک می باشه. ما و شما وقتی که تی پی آر را کاهش میدیم، به این معنی است که ما و شما اویه را تبدیل میکنیم به این حالت. بازم میگیم وقتی که شما خون از یک مجرای تنگ عبور میتین، با فشار بلند عبور میکنه و وقتی که از یک مجرای آزادتر رو عبور میتین، با فشار کمتر عبور میکنه. استراتژی دوم ما و شما کاهش کاردیاک اوتپوت است، چون ما و شما پیشتر گفتیم که کاردیاک اوتپوت رابطه مستقیم با فشار خون داره. وقتی کاردیاک اوتپوت بلند بود، فشار خون بلند است. وقتی کاردیاک اوتپوت کم شد، فشار خون کم میشه. کاردیاک اوتپوت ما شما چگونه کم میکنیم؟ با 2 مکانیزم. یا استروک ولیم کم میکنیم، یعنی تقلصیت قلب کمتر میسازیم. قلب میگیم که تقلصیت کم بساز، محکمتر تقلص نکو. در نتیجه از این خون کمتر از قلب خارج میشه در هر تقلص و در این زمان هارت ریت هم کاهش میدیم. وقتی که هارت ریت کاهش بدیم، قلب کمتر تقلص میکنه در 1 دقیقه. فاکتور سومی که ما و شما باید تغییر بدیم بادی ولیم میباشه، یعنی مقدار مایعات بدن باید ما و شما کاهش بدیم، چون شما میفهمین خون باعث فشار میشه، باعث همین بلاد پرشر میشه، چون همین خون به طرف قلب میاد، قلبی را دوباره پمپ میکنه من حیث یک کاردیاک اوتپوت. پس وقتی که ما و شما حجم خون کم بسازیم، در نتیجه خون کمتر به قلب میرسه، یعنی وینوس ریتورن قلب کمتر میشه. وقتی که خون کمتر به قلب رسید، قلب خون کمتر را پمپ میکنه، در نتیجه فشار خون دوباره کاهش پیدا میکنه. و سوم ما و شما اینا باید داشته باشیم که اگر ما بلاد پرشر کاهش میدیم، امکان داره 2 خاصیت زایل با وجود بیاد. یکی رفلکس تاکیکاردی که ما شما در بخش اتونوم خوانده بودیم که وقتی فشار خون کاهش پیدا میکنه، بر رسپتورهای اینا را حس میکنن و پیام میتن به کاردیوواسکولار سنتر. کاردیوواسکولار سنتر میخواد فشار پس بلند ببره و سیستم سمپاتیک فعال میکنه. سیستم سمپاتیک بالای قلب عمل کرده و حرکات قلب زیاد میسازه تا اینکه کاردیاک اوتپوت دوباره بیشتر شوه و فشار مریض دوباره نرمال شوه. پس طبعا وقتی که شما با مریض های فرط فشار خون دوا میتین، اگر اونا دوای خود بیشتر بگیرن، یعنی فشارشان بیشتر پایین بیاد، باز با شما میگن که دکتر صاحب به ما یک تکان قلبی به وجود آمد، یعنی حرکات قلبم زیاد شد. باز شما میفهمین که یک حالت رفلکس تاکیکاردی است. حالت دوم که به وجود آمده میتونه ادما یا اوزایما بوده میتونه، چون شما میفهمین فاکتور دوم که پایین بودن فشار فعال میشه رینین انجیوتنسین آلدوسترون سیستم است. کلیه فعال میشه. وقتی که جریان خون به طرف کلیه کم شد، کلیه سیستم رأس فعال میکنه، می رینین انجیوتنسین آلدوسترون سیستم که در نتیجه از این
باز ما شما پسانتر میخوانیم که چگونه ادما به وجود میاد. فعلا تداوی هایی که به خاطر فشار بلند وجود دارند 3 تداوی است. یکی از دیورتیک های تایازایت استفاده میکنن، دوم از اس انهیبیتور ها استفاده میکنن و سوم هم از لانگ اکتینگ کلسیم چنل بلاکر ها. اینکه چی هستن ما شما مفصل در اسلاید های بعدی مطالعه میکنیم. اما شما باید داشته باشین که فرست لاین تراپی فرط فشار خون همیشه دوام باشه، اما باید داشته باشین ایرام که همیشه به این گونه نیست، یعنی همیشه فرق میکنه نظر به حالت مریض، نظر به نوعیت هایپرتنشن و نظر به وخامت هایپرتنشن. اول میمونی تایازایت دیورتیک صحبت میکنیم. اینا ما شما در بخش دیورتیک ها مفصل بیان کردیم. در اینجا فقط میگم که دیورتیک ها مانع جذب سدیم میشن. در کجا؟ در تیوبول های کلیوی. وقتی که سدیم جذب نشد، آب هم به شکل پاسیو از داخل حجرات تیوبول های کلیوی به طرف لومن تیوبول های کلیوی خارج میشه و در نتیجه آب بدن کم میشه، مقدار مایعات وجود کم میشه. وقتی که مایعات وجود کم شد، بازم میگم که خون کمتر به قلب میره، هارت ریت تغییر نمیکنه بلکه کاردیاک اوتپوت تغییر میکنه، چون استروک ولیم کم میشه. وقتی که کاردیاک اوتپوت کم شد، فشار خون کاهش پیدا میکنه. اگر در این تصویر شما ببینید، محل تاثیر تایازایت ها دیستال تیوبول کلیه می باشه. یک پمپ وجود داره به نام سودیم کلراید که سودیم و کلور داخل میبرن. وقتی که تایازایت میتینی پمپ نهیه میشه، سودیم جذب نمیشه، سودیم داخل لومن باقی میمونه، به شکل پاسیو آب هم خارج میشه از داخل حجره، داخل تیوبول میشه و همراه سودیم آب هم اطراح میشه. در نتیجه مایعات وجود کم میشه و کاردیاک اوتپوت کم میشه، بالاخره فشار خون پایین میشه. استفاده از این در منیجمنت هایپرتنشن بسیار زیاد استفاده میشه تایازایت دیورتیک ها. یعنی اگر شما نسخه یک مریض هایپرتنسیو ببینید، حتما تایازایت دیورتیک کدش پیدا میکنین. انواع دواهایشان هیدروکلوروتایازایت است، کلورتالیدون است و انداپامید می باشه که از این 3 دواهایش بیشتر استفاده میکنن. دو میایم روی انجیوتنسین کانورتینگ انزایم انهیبیتور و انجیوتنسین ریسپتور بلاکر ها. اول بیاین فیزیولوژیک بگوییم. فیزیولوژیک چی صورت میگیره؟ وقتی که جریان خون به طرف کلیه کم میشه، کلیه یک سیستم داره به نام جوکستوگلومرال کامپلکس. حجرات جوکستوگلومرال هستند که اینا فشار سنج هستند، یعنی میبینن که فشار به طرف کلیه کم است یا زیاد. اگر فشار خون به طرف کلیه کم باشه، اینا یک فاکتور افراز میکنن به نام رینین. رینین انجیوتنسینوژنی که توسط کبد ساخته شده او را تبدیل میکنه به انجیوتنسین 1. بعد از او باز انجیوتنسین کانورتینگ انزایم که در پلازما وجود داره، انجیوتنسین 1 تبدیل میکنه به انجیوتنسین 2. انجیوتنسین 2 کار انجام میده. یک، بالای اویه تاثیر کرده و فازو کانسترکشن به وجود میاره، یعنی تقبض اویه. وقتی که اویه تقبض کرد، پس ما مستقیم میفهمیم که تی پی آر افزایش پیدا میکنه. وقتی که تی پی آر افزایش پیدا کرد، پس فشار خون بلند میره. کار دوم که انجیوتنسین 2 انجام میده ای است که میره در ادرینال کورتکس و آلدوسترون افراز میکنه. از ادرینال کورتکس آلدوسترون افراز میکنه. آلدوسترون شما میفهمین که با کلکتینگ داکت میره و در اوجا جذب آب و سدیم باعث میشه، یعنی احتباس آب و سدیم به وجود میاره، یعنی اجازه نمیده که بدن آب و سدیم از دست بده. در نتیجه باز هم فشار بدن بلند میره، به خاطر از اینکه حجم مایع بدن افزایش پیدا میکنه. این به شکل فیزیولوژیک بود که وقتی فشار بدن کاهش پیدا میکنه، بدون از اینکه ما شما اطلاع پیدا کنیم، بدن با توسط این سیستم رینین انجیوتنسین آلدوسترون سیستم فشار دوباره بلند میبره. تا کدام اندازه؟ تا وقتی که فشار دوباره نرمال میشه، با توسط این سودیم اند واتر ریتنشن یک نگاتیو فیدبک فرستاده میشه به کلیه که رینین دیگه افراز نکن و کفایت میکنه. حال ما شما نمیخوایم که همین کار صورت بگیره. ما شما نمیخوایم که سیستم رینین کار کنه و فشار مریض بلند ببره. پس ما شما این حالت فیزیولوژیک، این سیستم فیزیولوژیک توسط دوا نهی میکنیم. کدام دوا هست؟ انجیوتنسین کانورتینگ انزایم انهیبیتور. از نامش معلوم است انزایمی که انجیوتنسین تبدیل میکنه او را شما نهی میکنیم.
در کجا موقعیت داره؟ در پلازما. وقتی که انزایم ناحیه شد، انجیوتنسین 1 به انجیوتنسین 2 تبدیل نمیشه. وقتی کمی کار صورت نگرفت، پس در نتیجهش نه وازو کانسترکشن به وجود میاد، نه هم افراز آلدوسترون. پس سیستم فیزیولوژیک که باعث بلند رفتن فشار میشد، ما شما او را ناحیه کردیم. یک ساید افکتی که داره یا یک مشکلی که به وجود میاره ای است که انزایم انجیوتنسین کانورتینگ انزایم بر علاوه از اینکه انجیوتنسین 1 به انجیوتنسین 2 تبدیل میکنه، یک کار دیگه هم انجام میده. او کارش چی است؟ که برادیکینین تبدیل میکنه به شکل غیر فعالش. برادیکینین شما میفهمین مانند هستامین یک وازودایلاتور از واسکولار پرمیبیلیتی را زیاد میسازه و خاصیت های مشابه به هستامین به وجود میاره. وقتی کمی انزایم ناحیه میکنین، نه انجیوتنسین 1 به انجیوتنسین 2 تبدیل میشه، نه هم برادیکینین غیر فعال میشه. در نتیجه برادیکینین مقدار زیاد میشه و ساید افکتی که به وجود میاره ای است که درای کاف، سرفه های خشک. کسایی که از اس انهیبیتور استفاده میکنن همیشه سرفه های خشک می داشته باشند. و در بعضی از مریض ها ساید افکت دومی هم به وجود میاره که به نام انجیو ادما یاد میشه. یعنی ادما یا پوندیدگی اویه که به شکل پوندیدگی لب ها یا پوندیدگی چشم ها دیده میشه. که وقتی یک مریض از این دوا استفاده میکنه، شما در اونا انجیو ادما را میبینین، مستقیم فکر میکنین که یک عارضه جانبی اس انهیبیتور هاست که ناشی از عدم تجزیه برادیکینین با وجود آمده. به همین خاطر دانشمندان دوای دیگه را ساختن، گروپ دیگه از دواهای را ساختن به نام انجیوتنسین ریسپتور بلاکرها. اینا چی میکنن؟ از نام معلوم است. اینا میرن مستقیم ریسپتور انجیوتنسین 2 را بلاک میکنن. در نتیجه چی میشه؟ انجیوتنسین 1 به انجیوتنسین 2 تبدیل میشه. انجیوتنسین 2 در خون وجود داره، به طرف اویه میره که به ریسپتور خود وصل شوه و اویه را متقبض بسازه، اما وصل شده نمیتونه چون ریسپتورش دوا بلاک کرده. به طرف ادرینال کورتکس میره که به ریسپتور خود وصل شوه و آلدوسترون افراز کنه، اما باز هم نمیتونه که وصل شوه. چرا؟ چون ریسپتورش توسط دوا بلاک شده. خوبی از دوایی است که عین تاثیرات اس انهیبیتور دارن و مفیدیتش دیگه است که باعث نهی تجزیه برادیکینین نمیشه. یعنی برادیکینین تجزیه میشه. پس در کسایی که از انجیوتنسین ریسپتور بلاکر استفاده میکنن، نه سرفه خشک به وجود میاد، نه هم انجیو ادما. گروپ سوم از دوایی که در اینجا باید ما شما مد نظر داشته باشیم به نام الاسکرین میباشه که قدر استفاده نداره، اما باید داشته باشین که یک دوای به نام الاسکرین وجود داره که رینین ناحیه میکنه. یعنی از بیس سیستم رینین انجیوتنسین ناحیه میکنه. وقتی که رینین ناحیه شد، انجیوتنسینوژن به انجیوتنسین 1 تبدیل نمیشه. و در این دوا هم چون بالای انجیوتنسین کانورتینگ انزایم کدام تاثیر نداره، سرفه های خشک و ادمای انجیو به وجود نمیآید. دواهایی که در اس انهیبیتور شامل میشن کدام دوا هستند؟ دواهای کاپتوپرل، لزانوپرل و سایر دواهایی که در اخیر نامشان پسوند پرل را دارند. مکانیزم عملش گفتیم که انجیوتنسین 2 را ساختنش بلاک میکنن، یعنی تبدیل شدن انجیوتنسین 1 به 2 ناحیه میکنن. در نتیجه انجیوتنسین 2 ساخته نمیشه، ریسپتورهایش تنبیه نمیشه. یعنی ما شما نمیگیم که ریسپتور را بلاک کرد، بلکه انجیوتنسین وجود نداره که ریسپتور خود را تنبیه کنه. ریسپتور آزاد است اما تنبیه نمیشه. وقتی که ریسپتور تنبیه نشد، آلدوسترون افرازش کاهش پیدا میکنه. آلدوسترون که افرازش کاهش پیدا کرد، سدیم و آب اطراح میشن. سدیم و آب که اطراح شد، مایعات بدن کاهش پیدا میکنه. خون به طرف قلب کمتر میره، کاردیاک آوتپوت کمتر میشه و در نتیجه فشار خون کاهش پیدا میکنه. وازودایلیشن به وجود میاره. چرا؟ چون اگر به ریسپتور خود وصل میشد، وازو کانسترکشن به وجود میورد. حالا که وصل نشده، به شکل سیستم متبارز وازودایلیشن به وجود میاره و فشار خون کاهش پیدا میکنه. چرا؟ چون تی پی آر کاهش پیدا میکنه. و یک مشکل که داره است که از تجزیه برادیکینین جلوگیری میکنه. همین دواهای اس انهیبیتور. دواهای انجیوتنسین ریسپتور بلاکرها. این دواها تحت نام لوزرتان و سایر دواهایی که در اخیر نامشان زرتان داشته باشند پیدا میشن.
یعنی هر دوایی که در اخیر نامش زرتان دیدید او دوا مربوط انجیوتنسین رسپتور بلاکر هاست. اینا رسپتور انجیوتنسین که AT1 رسپتور از بلاک میکنن، در نتیجهش انجیوتنسین 2 در خون وجود داره اما نمیتونه به رسپتور خود وصل شود. مکانیزمایش یا تاثیراتش بالای فرط فشار خون عین مثل اس اینهیبیتور است، اما خوبیش است که بالای ترجیح برادیکینین کدام تاثیر نداره. گروپ سوم گفتیم رینین اینهیبیتور است به نام الاسکرین که اینا از ساخته شدن انجیوتنسین 1 جلوگیری میکنن. یعنی رینین نهی میکنن و رینین اجازه نمیدن که انجیوتنسینوژن تبدیل کنه به انجیوتنسین 1. تاثیر از این بالای فشار خون عین مثل اس اینهیبیتور و ARB می باشه و خوبی همی است که بالای تجزیه برادیکینین تاثیر نداره. استفاده از این سه دوا در کجا هستند؟ The mild to moderate hypertension یا در فشار خون که قسمی باشه و یا هم متوسط باشه، یعنی فشار خون بلند نه، فشار خون که بسیار بلند باشه. روی از این باز پسانتر صحبت میکنیم که کدام دواها به کسی که فشار خون بسیار بلند داره تجویز میشه. کسایی که فشار خونشان کم بلند است یا هم متوسط، با اونا ما و شما از این سه گروپ دوا استفاده کرده میتونیم. و در کانجستیو هارت فیلیر ما و شما از اس اینهیبیتور و ARBs بیشتر استفاده میکنیم. در کانجستیو هارت فیلیر به شکل خلاصه اگر بگوییم عدم کفای احتقانی قلب است، یعنی بالای قلب خون بسیار زیاد شده و قلب توانایی پمپ کردنش نداره. ما شما وقتی این دو دوا را به مریض میتیم، از یک طرف الدسترون مقدارش کم میشه، سدیم و آب اطراح میشه، مقدار خون کاهش پیدا میکنه. از طرف دیگه وازو دایلیشن به وجود میاره و وازو دایلیشن که به وجود آمد مقدار خون که به طرف قلب برگشت میکنه کمتر میشه. چون ما شما گفته بودیم وقتی که خون از اطراف سفلی به طرف بالا وینوس ریتورن می داشته باشن، هر چقدر کاویه کوچکتر باشه با مو اندازه سریعتر انتقال میکنن و هر چقدر کاویه متوسط باشه با سرعت کمتر به طرف قلب عبور میکنن و قلب خون کمتر میگیره، در صورتی که وازو دایلیشن به وجود بیاره. اما ساید افکتی که داره است که باعث ادما میشه. چرا؟ چون ما شما گفته بودیم در درس‌های قبلی هم در ویدیوی هارت فیلر که وقتی خون دایلیت میشه یا اویه دایلیت میشه، خون بیشتر در اینجا تجمع میکنه و فشار هایدروستاتیک بلند میره. وقتی که فشار هایدروستاتیک داخل اویه بلند رفت، خون از اویه خارج میشه، داخل فضای بین الخلالی میشه و باعث ادما میشه. ساید افکت یا عوارض جانبیش گفتیم مهمترینشان درای کف می باشه یا سرفه خشک که تنها در اس اینهیبیتورها دیده میشه. هایپرکالیمیا به وجود میره، علتش است که الدسترون فعالیت نمیکنه. شما از درس‌های دیورتیک به یاد دارین که الدسترون وظیفه‌ش بود که سدیم میگرفت، در مقابلش پتاسیم واگذار میکرد، یعنی از توبول‌های کلیوی سدیم را میگرفت و در مقابلش پتاسیم را افراز میکرد. پس وقتی کمی کار انجام نده، پتاسیم در داخل عضویت زیاد میشه و باعث هایپرکالیمیا میشه. acute renal failure in renal artery stenosis. وقتی که یک شخص renal artery stenosis داشته باشه، یعنی امواویه که به طرف کلیه رفته او استنوتیک باشه یا کوچک باشه یا تقبض کرده باشه، وقتی که شما از این دوا استفاده میکنه باعث رینال فیلیر شده میتونه نزد اشخاص. و ساید افکت سومیش هم انجیو ادما می باشه که سویلنگ یا پوندیدگی به خصوص در ناحیه فیشیال می باشه که بیشتر لبها یا چشما را مد نظر می داشته باشه. به خاطر درک خوبتر میشه شما در گوگل یک تصویر از انجیو ادما را سرچ کنید، بسیار خوب مفصل میفهمین که مقصد از انجیو ادما چی است. و باز هم میگم که علت از این برادیکینین است، چون برادیکینین تجزیه نمیشه، از یک طرف سرفه خشک به وجود میاد در سیستم تنفسی، از طرف دیگه باعث وازو دایلیشن و همچنان باعث افزایش پرمیبیلیتی اویه میشه. خون از اویه باز هم خارج میشه به طرف فضای بین الخلالی یا اکستراسیلر ماتریکس، در نتیجهش یک ادمای به وجود میاد. دیگه دوای سومی که در فرست لاین آنتی هایپرتنسیو ما شما ذکر کرده بودیم کلسیم چینل بلاکر ها بودن، یعنی دواهایی که چینل های کلسیم را بلاک میکنن. چینل های وجود داره به نام L تایپ کلسیم چینلز که در قلب و در اویه وجود داره.
اینا را قلب و اویه چی میکنه؟ قلب شما به یاد دارین از فیزیولوژی قلب که در ویدیوهای قبلی بیان کرده بودیم، قلب کلسیم هم میگیره و باعث تقلصیتش میشه، یعنی قلب محکمتر تقلص میده کلسیم، یعنی قلب توسط کلسیم مقوی میشه و محکمتر تقلص میکنه. وقتی که کلسیم از سرش کم بسازین سر قلب، پس قلب آهسته تر تقلص میکنه. وقتی که آهسته تر تقلص کرد، کاردیاک اوتپوت کاهش پیدا میکنه. اویه کلسیم را چی میکنه؟ اویه هم شما میفهمین که اسموت مسل ساخته شده و اسموت مسل اکتین مایسین دارن. به خاطر از اینکه اکتین با مایسین یک جای شود، ضرورت به کلسیم دارن. وقتی که کلسیم وجود داشت، اکتین با مایسین یک جای میشه، اسموت مسل تقلص میکنه و اویه قطرش کوچک میشه، اویه تقبض میکنه. اما وقتی که کلسیم وجود نداشت، امی اکتین با مایسین اینتراکشن نمی داشته باشند، در نتیجهشان تقلص عضله ملسا به وجود نمیاد و اویه متوسط باقی میماند، تقبض نمیکنه. وقتی که اویه تقبض نکرد، متوسط شد، پس تی پی آر کاهش پیدا میکنه. پس دو خاصیتی که ما شما به خاطر تداوی مریضای هایپرتنسیو ضرورت داشتیم به دست آوردیم. توسط بلاک چینل های کلسیم در قلب کاردیاک اوتپوت کاهش دادیم که بیشتر از دواهای وراپیمیل و دلدیازیم استفاده میکنن و به خاطر کاهش تی پی آر ما شما از دواهای کلسیم چینل بلاکرها استفاده میکنیم، هر کدامش که باشه. دواهایی که هستند تحت نام وراپیمیل، دلتیازیم، دای هیدروپایریدین و دیگر دواهایی که داخل نامشان دیپینز دارن، مثلا نیفیدیپین، املودیپین. این دواها کلسیم چینل بلاکرها هستند. در شما میبینین که اگر شما تنها هدفتان قلب است و میخواین که قلب آهسته بسازین توسط قطع کردن کلسیم، شما از دوای وراپیمیل استفاده میکنین. اما اگر هدفتان اویه است و میخواین که در اویه فشار کاهش بدین، وزن دایلیشن به وجود بیارین، پس شما از دواهای استفاده میکنین که تحت نام دیپینز هستند، یعنی املودیپین، نیفیدیپین. از این دواها و ایران باید داشته باشین که یک دانه ساید افکت دواهای دیپینزی است که رفلکس تاکیکاردی را به وجود میاره. چون شما میفهمین فشار خون کاهش پیدا میکنه، فشار خون کاهش پیدا کرد، کاردیوواسکولار سنتر باعث فعال کردن سیستم سمپاتیک میشه، هارت ریت بلند میره و تاکیکاردی رفلکس به وجود میاره. و اگر هدفتانی است که هم قلب هم اویه را متاثر بسازین، پس از دوای دلتیازیم استفاده میکنین. استفاده از دواها در هایپرتنشن می باشه یا فرط فشار خون، چون هم کاردیاک اوتپوت کاهش میتن، هم تی پی آر. در مریضان انجینا، چون شما میفهمین انجینا پکتورس یا خناق صدری یک حالتی است که در او به قلب خون کمتر میرسه توسط اویه های کرونری. چون شما میفهمین اویه های کرونری به طرف قلب خون نمیرسانند. در مریض هایی که انجینا هستند یک حالت اسکمیک است که شاید اویه به اندازه بند شده باشه و جریان خون کمتر باشه. این حالت در حالتی که شخص کدام فعالیت خاص انجام نمیده کدام مشکل ساز نیست، اما شخص وقتی که استرس پیدا میکنه یا وقتی که ورزش میکنه یا خلاصه وقتی که حرکات قلبش زیاد میشه، این ضرورت به خون بیشتر داره و خون بیشتر باید بگیره. اما اویه های کرونری که تنگ شدن نمیتونن خون بیشتر به طرف قلب ببرن، به همون خاطر یک اسکمیک، یک کمخونی، یعنی تقاضای قلب برآورده نمیشه. باز به مخاطر است که یک درد اسکمیک با وجود میاره که را با نام انجینا یاد میکنیم. و به می دلیل است که ما شما به مریضایی که انجینا داشته باشن میگیم که فعالیت زیاد نکو، یعنی فعالیت فیزیکی زیاد انجام نده و در این صورت از استرس دور باش، چون استرس یا فعالیت فیزیکی کار قلب زیاد میسازه و قلب به خون بیشتر ضرورت می داشته باشه که همون خون بیشتر به طرف قلب نمیره. در نتیجهش باز قلب یک درد به وجود میاره که به نام درد اسکمیک یا درد انجینا یاد میشه. حالا کلسیم چنل بلاکرها پس چی خوبی دارند در این مریض؟ دو خوبی. از یک طرف کاردیاک اوتپوت کاهش میتن، یعنی قلب آرام میسازن. در یک شخصی که اضطراب داره، یک شخصی که استرس داره، یک شخصی که تشویش کرده، قلبش فعال شده، دو قلبش آرام میسازن. و از طرف دیگه اویه کرونری را دایلیت میسازن. فرض مثال بیشتر اویه به اندازه کمتر باز بود، اما فعلا اویه باز است و اجازه میده که خون بیشتر به طرف قلب بره.
آنتی اریتمیک هم هستن. شما در بخش آنتی اریتمیک ما شما گفته بودیم که 4 کلاس دوا داریم. کلاس سومشان کلسیم چنل بلاکرها بودن. در اریتمیک ما شما گفته بودیم که یکی از عوامل اریتمی هایی است که هارت ریت یا ریتم قلب نامنظم میشه. وقتی که شما کلسیم چنل بلاکر میتین، ریتم قلب دوباره کاهش میتین و نرمال میسازینش، که دایی بیشتر از دواهای وراپیمیل و دلتیازیم استفاده میکنن، چون اینا امو خاصیتشان یا مختص بودنشان بیشتر به طرف قلب است، نظر به اینکه شما یک دوای نیفیدیپین یا املودیپین استفاده کنین که اونا بیشتر تمایل به طرف اویه دارن. ساید افکت از اینا ریفلکس تاکیکاردیس ناشی از اینکه فشار خون کاهش پیدا میکنه، جنجیوال هایپرپلزیا یا هایپرپلازیا خود قسمت بیره ها که بیشتر در دواهای دیپینز به وجود میاره که باز هم ناشی از وازو دایلیشن است که تی پی آر کاهش پیدا میکنه، وازو دایلیشن به وجود میاره، خود فشار هایدروستاتیک بلند میره که بیشتر در قسمت بیره ها هایپرپلازیا به وجود میاد و دیگه هم باعث کانستیپیشن میشه یا قبضیت، چون جریان خون به طرف خود اما کاهش میتن. یعنی وقتی که یک مریض وراپیمیل میگیره کاردیاک اوتپوت کاهش پیدا میکنه، در نتیجه جریان خون به طرف اما کمتر میشه و نزد شخص شاید قبضیت به وجود بیاید.